رادیو همراه بفرمایید. الو سلام آقای دکتر. سلام بفرم. متشکرم. بفرمایید. خیلی ممنون از وقتی که برای بنده میذارین. از اونجایی که من با شما آشنایی دارم تا یه حدی، اگه اجازه بدین یه بک‌گراندی از خودم و همسرم بهتون بدم و بعد سوالمو بپرسم. بفرمایید. آقای دکتر من 30 سالمه، فرزند دوم از دوتا فرزندم، یه خواهر بزرگتر با اختلاف سنی 5 سال از خودم دارم، همسرم 38 سالشه، فرزند اول از 3 فرزند، یه خواهر با فاصله سنی 1 سال کمتر و یک برادر با فاصله سنی 3 سال کمتر داره. هر دومون 6 ساله که مهاجرت کردیم و 6 ساله که ازدواج کردیم، یعنی ازدواج کردیم و سری مهاجرت کردیم، یعنی ما اصلا توی ایران زندگی با هم نکردیم. کجا آمدید؟ اومدیم کانادا و بعد هر دومون اینجا پی‌اچ‌دی مهندسی گرفتیم و الان هم هر دو سر کار هستیم. خب ما یه سری اختلافات داشتیم که توی این 6 سال که حالا اخیراً رفتیم پیش مشاور و تست شخصیتی MMPI رو هر دومون دادیم. برای بنده تشخیص دادن افسردگی بنیادی یا Major Depression Disorder و Generalized Anxiety که الان دارم دارو میخورم با پروپیوم و سرترالین. و برای همسرم تشخیص شخصیت وسواسی مجبور، خودشیفته، استراب و استرس و افسردگی دادن. آیا میجر دیپریشن بود؟ ولی چونم به اون اندازه سنگین و شدید بود؟ والا به من نگفتن، گفتن چون این اطلاعات شخصی بیماره اینو نمیگیم، ولی خب نه اونو معلومه، اگر هر دو موافقت کنین که میتونن بگن بعدم ایشون خودشون میخواستن. بله به من نگفتن نوع افسردگی رو، متاسفانه فقط گفتن خودشیفته و وسواسی مجبور رو بهم گفتن و گفتن اینا رو هم به صورت ژنتیکی و ارثی داره، چون که تو خانواده‌شون خیلی بیماری و گرفتاری زیاده. ممکن البته که اختلال شخصیتیه، نه ولی من اضطراب و وسواس کاملا. خب بله. و بعد به خاطر این اختلافاتی که ما زیاد داشتیم، من ده الان به خاطر یعنی کارم رو بهونه کردم و الان 3 ماه خونه جدا گرفتم، مهاجرت کردم، یعنی رفتم به یه ایالت دیگه، یه شهر دیگه و الان هم حدود بیشتر از 1 ماه که اصلا خونه نرفتم، یعنی فیزیکی ایشون رو ندیدم و دیگه به خاطر این که دیگه الان ترس برش داشته که من جدیم توی قضیه جدایی، ایشون هم شروع کرده رفته پیش مشاور، پیش روانپزشک و شروع دارو رو انجام داده. تقریبا 1 هفته است که داروش شروع کرده واسه وسواسش، فکر میکنم، مطمئن نیستم، ولی 1 نوع دارو رو، یعنی دکتر بهش 2 نوع دارو داده ولی ایشون گفته من فقط 1ش رو میخورم، 2 تا رو نمیخورم. نمیدونم به خاطر چی، از چی میترسه یا چه مشکلی داره. نه آخه به من بگید که ایشون قبلا خودش رو نصب کنید، آخه تشخیص و نگاه و نظرش درباره خودشون و حالات خودشون این بود که عادیه یا احتمالاً گرفتاری روانی و اختلال شخصیته. تا چند روزه اینو قبول داشتن یا به خاطر رفتن شما و روبرو شدن با مسائلی از این قبیل بوده که به این فکر افتاده؟ قبلا که ادعاشو داشت که من قبول دارم، من میام دکتر اینا، ولی خب نرفت دارو نگرفت با اینکه دکتر بهش گفته بود، تا اینکه من دیگه خون زندگی رو که ول کردم دیگه احساس ترس کرد و گفت باشه میخورم و اینا، مگه چه ایرادی داره، مگه چه مشکلی هست، باشه من میخورم. الان میگم 1 هفته هست که شروع کرده به خوردن. خب حالا بذارید من اول قبل از اینکه شما پیش برید یه سوالی بکنم. شما 2-3 تا مشکل و مسئله که با هم داشتید چی بود؟ متوجه بیماری ها هستم، ولی خب این بیماری ها و یا این اختلالات شخصیتی میتونه به 20 جور مختلف خودش رو در رفتار و اعمال و ارتباطات نشون بده. 2-3 تا مسئله اصلی شما مثلا تو 6 ماه اخیر چی بوده؟ بله حقیقت 6 ماه اخیر که معلوم نمیشه، چون من کار جدید کار گرفتم، یعنی درسم تموم شد کار گرفتم و تقریبا یعنی چون جابجا شدم کمتر ایشونو میدیدم، نمیشه گفت که 6 ماه اخیر ملاکه، ولی توی اون 5 سال و نیم قبلش ما خیلی مشکل داشتیم. حالا مشکلات اصلی که بوده رو من بهتون بگم اینه که ایشون به شدت کنترلگره،
به شدت و این کنترلگری رو رو همه داره، یعنی فقط رو من نیست، رو پدر، مادر، خواهر، برادر، دوستاش، همه. کنترلگری زیاد، وسواس، بدبینی، عصبانیت وحشتناک، همیشه عصبانی آقای دکتر، طلبکار، عصبانیه. دیگه چی بگم، بددهن، به شدت بددهن. خب شما چرا با یه همچی آدمی ازدواج که اینا چیزایی نبود که ندونید و نبینید؟ متاسفانه ازدواج غلط بود و من غلط بودنش معلوم، ولی میگم شما این چیزها رو که میدین چیزی نیست که دختر خانم تحصیل کرده قبول کنه، تحمل کنه. درسته. والا من به خاطر یکی این که قبل از ازدواج من خودم میدونستم این مورد رو، یعنی این تا این حد نمیدونستن، خیلی به صورت ضعیف، خیلی خیلی کم اون حالت کنترلگریشو دیده بودم، خیلی کم، نه به این شدت واقعا. و اینکه گفتم چون ما هدفهای مشترک داریم، حالا ازدواج میکنیم، میخوایم با هم مهاجرت کنیم، درس بخونیم و من میرم باهاش، اگر خوب بود که خوب بود ادامه میدم، اگر نبود که اونجا قوانینش از ایران آسان‌تره و همونجا جدا میشم. من اینجوری به قضیه نگاه کردم. من روز اول ازدواج نکردم که ازشون جدا بشم. من گفتم حالا چون هدفمون یکی هسته، بذار با هم بریم. نشد دیگه ول میکنم. بعد چون 6 سال سعی کردم که، یعنی فکر میکردم درست میشه ولی نشد. و الان که بحث رسیده به اینجا، حالا من سوالی که دارم از شما اینه. حالا به من بگید، نصب کنید، یکم صبر. میشه بگید اگر فرض کنین همسرتون روی خط بیامدند و من میگفتم 3-4 دقیقه فرصت دارید با توجه به آنچه که همسرتون گفتن نظرتون رو و یا تفاوت نظرتون رو با همسرتون بیان کنید، به من چی میگفتن؟ بله آقای دکتر، ما همین سوال شما رو تو مشاوره 3 نفری با مشاور داشتیم و هر چی من گفتم ایشون تایید کرد، گفت من کاملا موافقم، من همه این ایرادات رو دارم ولی تمام تلاشمو میکنم که خودم رو اصلاح کنم، هر چی دکتر بگه، من دارو میخورم، من مشاوره میکنم، کاپل تراپی میکنم، مشاوره فردی، هر چی شما بگی من قبول دارم. اینجوری به من گفتن. خب این که خب به هر حال با توجه به اینکه ازدواج کردی تو چند سالی است که با هم هستید، یه چنین پیامی از جانب ایشون خب میتونست مبنای باشه برای اینکه کمی صبر کنید و با هم همکاری کنید تا این مواردی که شما اشاره کردید بهتر بشه، ولی در جنگ و یا در شرایط جدایی که اوضاع بدتر میشه بهتر نمیشه، یعنی نه حال ایشون بهتر میشه نه رابطه بهتر میشه. اگر یک کسی گفت که من متوجه شدم و حالا به این نتیجه رسیدم که باید براش کاری بکنم و حاضرم اون کارو بکنم، شما در یه چنین وضعیتی تصمیم به جدایی گرفتید؟ بله، چون دیدم شعار میده تو این 6 سال گذشته، دیدم شعار میده و روز به روزم هی بدتر میشه، هیچ کاری نمیکنه، تا اینکه دیگه الان کار گرفت. نه، آیا این حرفی که شما من گفتی را 6 سال قبل گفته بود و هیچ کاری براش نکرده بود یا اخیراً؟ ببینید 6 سال گذشته میگفت ولی نه به این شدت، الان اخیراً دیگه ترسیده و دارو رو شروع کرده، ولی خب همینجوری میگفت و اثرش میگذشت و اینکه انگار میدونست من به خاطر مسائل مهاجرتی و اینکه هنوز دانشجو ام و اینا، انگار فکر میکرد الان مثلا من نمیرم، یا مثلا خیالش راحت نبود که آقا مثلا گاه حالا این فعلا به من نیاز داره، میمونه تحمل میکنه، یه همچی حالتی. آخه ببینید عزیز، نه صبر کنید. من میخوام بفهممتون، یه آدم تحصیل کرده که دکترا داره بدون مسائل و مشکلات روانی داره، به خاطر اون رنج میبره، به خاطر اون رابطهش و زندگیش داره به هم میریزه، قبولم بکنه که باید یه کاری براش کرد، معنای دیگه‌اش این است که میپذیره احتمالاً میتونه این اوضاع برطرف بشه، بعد فقط به صرف اینکه همسرش با وجود بدرفتاری به خاطر نیاز و وابستگی به او داره نمیره، به اون وضع ادامه بده. یعنی من پام شکسته خودم با بدبختی راه میرم، بعد وقتی فکر بکنم شما نمیرید بنابراین نرم دنبال درست کردن پام، اینو نمیفهمم. یعنی واقعا ایشون، من جوابشو دارم برای شما، ایشون خانوادگی این شکلی هم، بذاری من یه بگران از خانواده. نه نه سب کنید، نه میفهمم تون، من حرفی نرم. خب به هر دلیلی که ازن عزیزم علیت تو که با واقعیت نمیشه اشتباه کرد،
پای من شکسته، حالا تمام فامیل ما پامون شکسته است، ما حرفش فرقی میکنه. ایشون یه آدمی است که میگه یک پام شکسته، دو میدونم شکسته، سه میدونم بده، چهار میشه درستش کرد، پنج نمیرم درستش کنم. چرا نمیری؟ برای که زنم هم از این که پام شکسته باشه نباشه فرقی نمیکنه، میمونه. این از کجا؟ بله این خودم هم مشکل داشتم آقای دکتر. حالا بذاری من یه توضیح کوچیکی بدم. ایشون مادرشون افسردگی شدید داره، 40 ساله که داره دارو میخوره و 40 سال کلا خوابه، یعنی این بلند میشه دارو میخوره میخوابه، بلند میشه دارو میخوره میخوابه. پدرش اعتیاد شدید داشتن و حالا چند سالی هست که میگه ترک کرد. و این اعتیاد به چی داشتن؟ تریاک؟ والا تریاکشو نمیدونم، میگفتن سیگار، روزی دو تا سه تا پاکت سیگار میگفتن میکشیدن. و افسردگی خب خواهرش هم افسردگی داره. خلاصه این ایشون توی همچی خانواده بزرگ شدن و به من میگه که من اصلا از بچگی اصلا مادرم انگار که نبوده، همه کارامونو مثلا بابام برامونه کرده یا خواهرم که 1 سال از خودش کوچیکتر آشپزی میکرده. خلاصه این تو همچی خانواده بزرگ شده که یعنی پدر هرچی به مادر زور میگفته، مادر بند خدا طاقت میآورده و جدا هم نشده. و اینکه حرف مردم به شدت براشون مهمه، یعنی حتی برای همسر من، یعنی ما اینجا داخل خونه خودمون بکشیم اشکال نداره، فقط بر از بیرون خوب به نظر بیان. این شکلی هم همشون. و این چون که تو همچی خانواده بزرگ شده فکر میکنه، حالا فکر کرده مثلا من هم مثل مادرش مثلا تحمل میکنم. آخه عزیزم نه، باز میفهممتون. ببینید بذارید من بفهمم، شما همه چیزو میدونید من نمیدونم. اگر دو تا آدم تحصیل کردی در حالی که واقعیت رو میدونن، فقط به صرف این که سابقه شما مثلا 5 سال مادرشون این گونه است، پدرشون گونه، همه قبول، چه فرقی میکنه؟ علیت به شما بند. شما یه پیامی دارید میدید که اگه کسی از کودکیش این گونه بوده هیچ وقت درست نمیشه. خب این از کجا اومد؟ من اینکه نه صبر کنید، من که 30 سال پام شکسته باشه یا 3 ثانیه قد شکسته باشه، پام شکسته دکترم یه جور بهش نگاه میکنه. درسته. خب شما استدلالتون، شما هی استدلالتون در خصوص ایشون این است که بگید سابقه خانوادگی بده بده بده. من اونم متوجه هستم، ولی وقتی شما میگید، من که نمیدونم، که ایشون قبول کرده مشکل داره، حاضر درستش بکنه، میخواد بره دنبالش و دوا بخوره و کاراشو بکنه، این که حالا مادرش 2 سال افسردگی داشته یا 52 سال فرقی در ماجرا نمیکنه که شما به اون استدلال